عزیزان، این دنیا محلی است برای آمادگی و آماده سازی و تهیه زاد و توشه. خداوند در قرآن می‌فرمایند تزودوا، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، تزودوا ان خیر الزاد التقوی. توشه بگیرید، بهترین توشه تقواست. و علما میگن اگر تصور میشد که انسان‌ها اونهایی که مردن چند ثانیه به اونها فرصت میدادن که سرشون از قبر بالا بیارن و یک حرف به زندگان روی زمین بزنن، این جمله رو فقط میگفتن تزودوا ان خیر الزاد التقوی. توشه بگیرید، بهترین توشه تقواست. روزی حضرت علی رضی الله عنه آهی کشیدن. حضرت علی کسی نبود که به خاطر دنیا آه بکشه. ازش سوال کردن آه تو برای چه بود؟ گفت به خاطر طول سفر، کمی زاد و توشه و تنهایی در این سفر. منظور سفر آخرت بود. راه طولانی، انسان 50 تا منزل بعد از مرگ، هر منزلی 1000 سال باید طی بکنه. روزهای سختی در پیشه. این سفر طولانی رو باید تنها برید، با توشه‌ای که خودت برای خودت فراهم کردید. علما میگن که قبر همیشه 4 پیام به انسانهایی که روی زمینن میده. میگه من خانه مار و مور و عقربم، انا بیت الدود، من خانه کرمها هستم. انا بیت الغربه، من خانه غربتم. انا بیت الوحشه، من خانه وحشتم. انا بیت الظلمه، من خانه تاریکیم. برای تاریکی من چه آماده کردید؟ چه چراغی؟ ما چیز تاریک رو وقتی میخوایم تشبیه بکنیم میگیم مثل گوره، مثل قبرستان تاریک، مثل گور. میگه برای تاریکی من چه آماده کردید؟ چه چراغی، چه مشعلی، چه روشنایی؟ برای غربت من چه آماده کردید؟ هر کسی تو قبر قرار گرفت غریب میشه، فراموش میشه، تنها میشه، کسی یادش نمیکنه. نزدیکترینمون هم فراموشش میکنیم. بعد از مدتی غریب تنها میخوابه. بارها شده سر قبرستان رفتیم، توجه به قبر پدر و مادرمون هم نکردیم. انسانی که مرد بعد از مدتی فراموش میشه، غریب و تنها میشه. چه انسی که اونجا باش انس بگیری، تو غربت من از تنهایی در بیایید. القبر اما روضة من ریاض الجنه و اما حفرة من حفر النیران، فروح و ریحان و جنت و نعیم. اگر پرونده ما و شما با نیکی جمع بشه، خداوند پنجره‌ای در قبر شما باز میکنه، روح و ریحان بهشت، اون بوی معطر و خوش بهشتی به مشامتون میرسه. تا چشم کار میکنه، خداوند قبر رو از دو پهلوی شما دور میکنه و باغی از باغهای بهشت خواهد شد. بعد میگه برای مور و مار و عقرب من که شما مسئول باشید. این چشم بلورین شکل ظریف، این کفن زیباست سفید پاک، وقتی تو قبر گذاشته شدید این کرم مقابل چشم سوراخ میکنه، اون مردمه که چشم تو خاک و کرم میخوره. خاک اجازه نداره جسم 2 نفر رو بخوره. یکی جسم انبیا که ما نمیتونیم انبیا بشیم، انبیا تمام شده. 2 جسم شهدا. شهیدم که در راه خدا شهید شده، خاک اجازه نداره جسمشو بخوره. اگر قبر حضرت عمر یا حضرت حمزه، مصعب، شهدایی که در راه خدا شهید شدن الان خاک برداری بشه، مثل این که تازه شهید شدن، تازه خون زنده است رو بدنشون. در نتیجه شهید
نه غسل داره، نه کفن داره، نه نماز جنازه داره، همون لباس خودش. سبحان الله. مثل این که الان 1000 سال پیش شهید شده، مثل این که الان دفن شده، بدنش گرم تازه. اینو که میتونیم داشته باشیم، اون یکی نمیشه. تلاش بکنیم خوب بمیریم، زیبا زندگی بکنیم، خوب زندگی بکنیم و خوب بمیریم. بعد میگه من خانه وحشتم، انا بیت الوحشه، برای وحشت من. همه از قبر میترسیم، اما یک نفر از قبر نمیترسه، اونی که توشه داره، اونی که آماده است. وقتی اجل بلال رسید رضی الله عنه در شام بود، یاران و دوستانش کنار نشسته بودن، اشک میریختند. گفت برای من گریه نکنید، برای خودتون گریه بکنید. من از روزی که دستم تو دست رسول الله صلی الله علیه وسلم گذاشتم، خلاف اون تعهد و بیعتم عمل نکردم. سبحان الله. از روزی که گفتم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، خلاف این تعهد عمل نکردم. و این جمله رو گفت غدا القى الاحبه محمدا و حزبه. کافی است که من این جان رو تسلیم جان آفرین بکنم، همین کافی است که روحم از این کالبد بیرون بیاد. فرداش یه لحظه بعدش القى الاحبه، ملاقات میکنم با کسانی که خیلی دوستشون دارم. و اونا کیان؟ محمدن و حزبه، محمد و یاران و حزب محمدن در فردوس اعلی منتظر منن. انسانی باید احساس پریشانی و ناامنی و تنهایی و غربت بکنه که دستش خالیه. بهترین توشه قرآنه. بهترین سرمایه وقتی داری قرآنه. بزرگترین سرمایه پایداری که هیچ موقع فنا نمیشه، وقتی تو زندگی، تو خانوادت، تو خانمت، تو همسرت، تو شوهرت، تو پدرت، تو مادرت، تو اولادت هست، قرآن هست. توجه خاصی به قرآن بکنیم. چند چیز از ما شکایت میکنن، نباید این چند چیز رو در دنیا غریب بکنیم، تنها بکنیم. مسجد شکایت میکنه از نمازگزاران و همسایه هایی که چه مسجد رو بهش توجه نمی کنن، آباد نمی کنن. میگه خدایا این همسایه های منو غریب کردن، به من توجه نکردن. مسجد شاکیتون نشه. عالم روز قیامت شکایت میکنه از مردمی که علما رو غریب کردن. خواننده ها پیششون خیلی عزیزن، ولی علماشون پیششون تنها و غریبن. حرفشون گوش نمیدن، بهشون توجه نمی کنن. امروز تو جهان اسلام فوتبالیستا و هنرپیشه ها و خواننده ها و رقاصه ها، یه مخنثی سر عروسی آورده بودن، خوب میرقصید. یکی از مادرات دست پشت کمرش میزده، میگفته ماشاءالله ماشاءالله اللهم صل علی محمد، برای یک مخنث رقاصه. عجب رقصی کردید. خدا اون روز نیاره که مساجد ما غریب بشن، علمای ما غریب بشن. قرآن شکایت میکنه. از این برادر مسلمان بپرس، من تو خونش بودم، تو تاقچه گذاشته بودم، گرد و خاک میزدم، چرا منو غریب کرد؟ چرا به من توجه نکرد، تلاوت نکرد؟ 5 تا کار باید انجام بدیم در قبال قرآن. یک، خوب گوش دادن به آیات قرآن. اذا قرأ القرآن فاستمعوا له و انصتوا لعلکم ترحمون. وقتی قرآن خوانده میشه باید چه؟ سر تا پا گوش. هیچ عزیزی زنگ تلفنش و موبایلش و قرآن نگذاره. بعضی عزیزان فکر میکنن که اگر آهنگ موبایلشون قرآن بذارن خیلی کار خوبیه، این تقواست. نه، چون وقتی قرآن خونده میشه، دستور اکید خداونده، وقتی قرآن خونده میشه گوش بدید و ساکت باشید، شاید شما رحم بشید. طرف موبایلش آهنگش گذاشته قرآن، تا زنگ میزنید قرآن میخونه، یک دفعه تق قطع میکنه، حرف تو رو گوش میده، کلام خدا رو قطع میکنه. تق
آهنگ موبایلتون یک زنگ معمولی باشه، نه خواننده ها نه اونایی که فکر میکنن متدینن قرآن بذارن تو آهنگ موبایلشون، چون وقتی قرآن خواست تو حق نداری قطعش بکنی، باید گوشش بدی. الله داره با تو صحبت میکنه. خوب گوش دادن، بعد خوب خوندن، خوب تلفظ کردن. و رتل القرآن ترتیلا، قرآن را زیبا شمرده با دقت با حوصله بخونید. من لم یتغن بالقرآن فلیس منا، کسی قرآن را خوش آهنگی، خوش آوازی، صدای زیبا نخواند از ما نیست. الله اکبر، چه صداهای زیبایی الان تلاوت کردن که لذت بردیم. باور بکن چه آرامشی است. این قرآن باید وارد قلبهای ما، زندگی ما، خانه ما در باز بکنیم تا قرآن بیاد تو زندگی ما، تو زندگی بچه های ما. هر کاری که خدا دوست داره با این کلامش با دلهای ما و بچه ها و خانواده های ما انجام بده. بذارید قرآن ما رو تربیت بکنه. عمل سوم در قبال قرآن، بعد از اینکه خوب گوش دادید، بعد خوب تلفظ کردید، خوب خوندید، خوب فهمیدن قرآنه. قرآن درست خوندنش ثواب داره، هر حرفی 10 حسنه، ولی هدف عمل کردن به قرآنه. ما باید در قرآن تدبر بکنیم. الا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. اونهایی که برای فقط اکتفا میکنن و لذت میبرن برای خوندن قرآن، اگر توجه به معانی قرآن نکنن بیچاره و محروم و بدبختن. با وجود قرآن تو سینه‌ش حافظ هست اما نمیفهمه، برای فهم قرآن تلاش نمیکنه. پس گام سوم خوب فهمیدن. گام چهارم، هدف فهمیدن تنها نیست. لما تقولون ما لا تفعلون. بعد از اینکه آگاه شدید باید عمل کنید. بعد از اینکه جهل از صدور شد و فهمیدید، باید یه تفاوتی باشه بین نفهمیدن و فهمیدن. تفاوتش فقط عمله. اونی که نمیفهمه و اونی که میفهمه عمل نمیکنه مثل همه. اونی که نمیفهمه عمل نمیکنه، اونم که میفهمه عمل نمیکنه. این دیگه بدتره. پس تفاوت بین نفهمیدن و فهمیدن عمل کردن، بلکه اونی که میفهمه عمل نمیکنه خیلی بدتره. احترام چهارم قرآن، احترام اول قرآن خوب گوش دادن، ساکت ماندن وقتی قرآن تلاوت میشه. احترام دوم خوب تلفظ کردن، همینطوری که عزیزان میخوندن شما تلفظ میکردید. احترام سوم خوب فهمیدن. احترام چهارم خوب عمل کردن. احترام پنجم وقتی که خوب گوش دادید، خوب تلفظ کردید، خوب خوندید، خوب فهمیدید، خوب عمل کردید، حالا یه وظیفه دیگه هم دارید که خوب برسانید دیگران. زکات بدید. اینجا پیامبر صلی الله علیه و آله خیر من تعلم القرآن. بهترین ما کسی رو یاد بگیره. همین نه. این چهار شما بهتر نیستید. چیز شخصی. چهار چیز انجام فقط خودت. گوش میدید، میخونید، خوب فهمید و عمل. اما وقت انجام به دیگران آماده شدید، تو بهترین. دیگه نفع تو و خیر تو متعدی شده. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند خیرکم من تعلم القرآن و علمه. بهترین شما کسی است که قرآن رو یاد میگیره و بعد قرآن رو یاد بده، تلفظ قرآن یاد مردم بده، فهم قرآن یاد مردم بده، کلاس روحانی و تجوید بگذاره، بعد کلاس تفسیر بذاره، فهم قرآن، مردم رو دعوت بکنه به تفکر در قرآن رو آیات، بعد تشویق به عمل. چقدر زیباست هر کسی قرآن بلده، تفسیر بلده، فهمی درستی داره به دیگران یاد بده. خداوند همه شما جزای خیر بده. من تشکر میکنم از میزبانان خوب این مسجد. در اصل ماه رمضان ماه ضیافت و مهمانی رب العالمین. همه شما مهمان خدا هستید. اینجا خانه خداست، میزبان اللهه.
سفره میزبانی هم و مهمانی هم سفره قرآنه. القرآن مأدبة الله علی الارض. ماه رمضان ماه ضیافته، هممون مهمانیم بر سفره رمضان و سفره رمضانی که خدا گسترده است قرآنه. قرآن مهمانی خداونده. قرآن سفره مهمانی دل ما و شماست. خداوند دل ما و شما را مهمان سفره خودش کرده. این دل که میوه، این قرآنی که میوه دلهای مؤمنینه. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. چه توفیقاتی خدا، چه نعمتهای خدا بهمون داده. ولی تشکر میکنم از هیئت امنای خوب اینجا، این مسجد، همسایه ها، جماعت این مسجد که قبول زحمت فرمودن و میزبانی این جلسه رو به عهده گرفتن. یک افطاری سبک و ساده هم برای همه این جمع و هر کسی میاد برای نماز با همدیگه سر سفره محبت می نشینیم. بعدم نماز مغرب می خونیم. امشبم دعای ختم تراویح و تهجد مسجد سلمان فارسی است. همه تونم اونجا دعوتید. اولین خط تو اون نقطه زمین. سبحان الله، چقدر میچسبه. حالا شما که هر سال خط میکردید، ولی اون نقطه زمین برای اولین باره. کوچی بود، قایقاشون مینداختن. اول یه خونه کلنگی بود، بعد تبدیل صاف شد یه کوچی بود، قایق مینداختن، موتورا رد میشدن، کسی آب دهنش اونجا مینداخت، آشغالشون رو تو خونه جمع میکردن اونجا میذاشتن. الان تبدیل شده به خانه خدا و اونجا کلام رب العالمین. دیگه کسی حق نداره که آب دهنش که دستمالی هم بندازه. چه قدسیتی و چه حرمتی پیدا کرده. بعد از 1400 و خورده ای سال برای اولین بار اونجا مسجد درست شده و اولین بار ختم قرآن اونجا. امشب دعای ختم خوانده میشه، همه حضور داشته باشن. شمع‌های فروزان بالاخره چه عشق، عشق پروانه‌ای است. زیباترین عشق، عشق پروانه‌ای است. وقتی شمعی فروزان میشه پروانه خودشو میسوزونه. سبحان الله. عشق ما و شما عشق پروانه‌ای باشه برای دین خدا، برای کلام خدا، که حاضر باشیم بال و پرمون به خاطر این شمع بسوزه. واقعا این شمع فروزان خداوندی است. این مشعل هدایته. ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. اگر از این هدایت و هدایتگری استفاده نکنیم جز گمراهی چیزی در انتظارمون نیست. هر کسی از هدایت قرآن بهره نبرد باید گمراه بشه. هر کسی برکت قرآن تو زندگیش نیامد باید تا آخر عمر محروم بمانه. اگه مال قارون هم داشته باشه، اگه حکم فرعون هم داشته باشه، تنها و محروم. روزی خوبی بود بالاخره. از نماز عصر تا نماز مغرب حلقه زدن، مؤدب حول کلام رب العالمین، کلام زیبا رو شنیدن. این بچه‌های کوچه خیلی عالیه. دلمون هوا کرد که کاش که به ما این پول نو عیدی هم میدادن. خیلی خوبه، پول نو خیلی دوست داشتنیه. تحابوا لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. چیزایی که دوست داری هدیه بدید، نه چیزای شلخته. خیلی خوبه انسان هدیه بگیره، واقعا دوست داشته نیست. یعنی الان اگه مثلا شیخ عبدالرحمن یه هدیه به من بده خیلی عالیه، یا شیخ ماجد یا دکتر مثلا، میذارم تو آلبوم، میذارم. یه 10 تومانی نو مثلا به من هدیه بدن خیلی دوست داشته نیست. ولی خودشون هدیه‌ان، اینا خودشون برای ما هدیه‌ان. حالا شیخ هم قول داد که ما انشالله 50 نفر براش آماده کردیم. اینطوری نیست دیگه، اینطوری نیست. 50 نفر براشون آماده کردیم برای همشون.
این بچه های ما رو باید آموزش بدن، خودمون هم میشینیم کنارشون. خب از همه تشکر میکنم. این نیمام که همراه ما را افتاده، صدیق زحمت میکشه، نیما، دوستان دیگه، ستار یک موعد دکتر داشت نتونست بیاد، وگرنه اینجا بود. این 2-3 شب رو دریابیم، این آخرشه. روز عیدم روز جایزه است، شب عیدم سنتی که احیا بشه، احیای شب عید. خب جزاکم الله خیر، موفق و مؤید و سربلند باشید. برای همتون آرزوی موفقیت دارم. این رحله و قرآن ها رو جمع بکنید، سفره رو بندازید، قبل از افطاری دعا رو فراموش نکنید. خودتون خلوت بکنید با خدا و یه دعای خیری بکنید برای خودتون، برای خانواده، برای جمع، برای همه. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب